اولین قسمت صحبت من رو به برادران و خواهران امنیتی هست. اگر همکاران من امروز اینجا تجمع کردن تشویش اذهان عمومی نکردن، تشویش اذهان عمومی رو وزیر آموزش و پرورش انجام داد. تشویش اذهان عمومی رو آقای نجار انجام داد. همانطور که حوزه علمیه دکترای جغرافیا و شیمی اجازه نمیدادن بذارن رئیس، همونطور که نظام پزشکی و وزارت بهداشت اجازه نمیدن جز پزشک کسی وزیر باشه، ما هم اجازه نمیدیم از حوزه یا جای دیگه وزیر بهمون تحمیل کنن. وزیر بی‌کفایت استعفا استعفا، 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 وزیر بی‌کفایت استعفا استعفا. جامعه ما رو ریا گرفته و مردم ما از ریا و دروغ به اینجا رسیدن. بخش دیگه صحبت‌های من رو به مجلس هست. آیا 26 اشتباه کافی نیست که به شما اثبات بشه وزیر آموزش و پرورش لیاقت و کفایت این مجموعه بزرگ رو نداره؟ خدایا کشور ما را از قحطی، کشتاری و دروغ نجات. بخش دیگه صحبت من یا صحبت‌های پایانی من رو به همکاران عزیزمون هست. همکاران منفعل، همکاران دلاک فرو رفته. تا کی میخواید بشینید و روزی به سرنوشت این دو عزیز بزرگوار دچار بشید؟ روشنگری و مطالبه‌گری رو آموزش خواهیم داد و انشالله که در این مسیر همکاران خسته نشن. از احکام ظالمانه همکاران خصوصا جناب آقای رسول بلداغی، جعفر ابراهیمی، عزیز قاسمزاده و اخیراً هم دوستان اهوازیمون جناب آقای پیروز نامی، جناب آقای کروشاتی، خانم نسیم‌پور، آقای تامرادی و سایر بزرگواران به شدت محکوم میکنیم و تا پای جانمون کنار این عزیزان خواهیم بود. 1 میلیون معلم، 1 میلیون قلب پشتوانشون هست. هیچ ترسی، واهمه‌ای از گفتن حقیقت نداریم، حتی اگر به قیمت جان. در پایان همه شما بزرگواران رو به خداوند دادیار میسپارم. وزیر بی‌کفایت استعفا استعفا، وزیر بی‌کفایت استعفا استعفا.